برای کنار زدن اهل بیت و جایگزین کردن صحابه 11 تا کار انجام شده در صدر اسلام. یکی از اینها آتش زدن احادیث نبی مکرم بعد از رحلت حضرت بوده و نتیجتاً سنت پیغمبر دستخوش تغییر و تحول شد. مسئله دوم میدانداری منافقین بعد از رسول اکرمه. نکته سوم نقل احادیث از نواصب و خوارجه که این کولاک کرده در صدر اسلام. کسانی که نسبت به امیرالمومنین جسارت کرده اند در صحیح بخاری و غیره روایت از ایشون هست. در کنار این آمدن احادیث اهل بیت را هم تا توانستند نگذاشتند در جامعه به گوش مردم برسه. نکته پنجم ممانعت از نقل احادیث فضائل اهل بیته. نه تنها از اهل بیت روایت نقل نکردند، بلکه اگر کسانی هم که از اهل بیت روایت نقل کردند اینها را به بدترین شکنجه ها شکنجه کردند، کشتند، نابود کردند اینها را. نکته هفتم ترویج سب علی در منبرها بوده. این نقتلک بغضا لعبک روز عاشورا تولید نشده. 1 ماه 2 ماه این فکر در ذهن این بابا نیامده. در دوران 1 سال روی کار آمدن یزید نبوده. اینها مشخص یک عقبه و پشتوانه‌ای دارد که اون نتیجه را دارد اینجا میبینیم که این نقتلک بغضا لعبک. نکته هشتم میبینیم بعضی از بزرگوارانشون میان اصلا امیرالمؤمنین رو جزو خلفای راشدین نمیشمارن. خلفا رو میشمارن ابوبکر، عمر، عثمان، معاویه. دوستان مراجعه کنن کتاب خود آقای بخاری که اسم خلفا رو میاره، میگه خلیفه اول ابوبکر، نمیدونم چند سال رفته حج، خلیفه دوم، سوم، 1 سره میگه 4م معاویه بن ابی سفیان. نکته نهم در منا ابن عباس میبینه معاویه و یارانش و غیره در تلبیه سنت پیغمبر رو تغییر میدن. سوال میکنه چرا سنت پیغمبر که تلبیه گفتن بود در منا و عرس چرا؟ گفتن بغضا لعلی ابن ابی طالب. چون فتوای علی این هست که تلبیه گفته بشه، ما نمیگیم تا سنت علی در میان مردم منتشر نشه. نکته دهم ضرب و قتل افراد به خاطر عدم سب و لعن علی ابن ابی طالب. 11 جعل احادیث در مشروعیت حکام جائر که اینها میان این بحثا رو مطرح میکنن. اطاعت از حاکم جائر واجب هست ولو اینکه این حاکم اصلا از اسلام خبری هم نداشته باشد.